مهمترین چیز برای ورزشکارا اینه که هندزفری که رو گوششونه بعد از تحرک و عرق کردن از گوششون شل نشه، نیفته و خیالشون از این بابت راحت بشه. سلام میلاتلی عزیز، امروز میخوام یه هندزفری ورزشی یا اسپورت رو بررسی کنیم. اسم مدلش X10. چرا میگیم ورزشی؟ به خاطر اینکه یه دونه هوک داره که پشت گوش قرار میگیره. چرا خیلی مهمه؟ واسه اینکه ورزشکارا تحرک زیادی دارن. خود عرق کردن باعث میشه ایرفون یا ایرتیپس از گوش جدا بشه. تحرک هم کمکش میکنه که این هندزفری کامل بیفته. حالا شما بگید کیفیتش خوبه، برندش خفنه، ولی وقتی از گوشت بیفته دیگه به دردت نمیخوره که. پس تا آخر این ویدیو میخوام این هندزفری 4 میلیون تومانی رو خیلی موشکافانه بررسی کنیم. بریم سراغ طراحی و ظاهرش. کیسش رو که نگاه میکنیم میبینیم که یه کیسیه که اصلا مناسب این ورزشکار نیست. یعنی باید یه مقدار بدنش مقاوم‌تر باشه، یکم محکم‌تر باشه. اصلا اینطوری نیست. بیشتر سعی کرده یه کیس خیلی سبک و خوشگل داشته باشه. درش هم اومده یه حالت شفاف بهش داده که خوشگل‌تر باشه، در حالی که این باعث میشه به نظر من شکننده‌تر باشه. جنس پلاستیکش خیلی سبک و بی‌کیفیته و باید یه مقداری قوی‌تر روی کیسش فکر می‌کرد و کار می‌کرد. یه دکمه داره برای پیر کردن و ریست کردن، میتونید ازش استفاده کنید. 3 تا چراغ تو این قسمت جلویی کار شده که شارژ کیس رو نشون میده و داخلش هم یه حالت کروم رنگ یا سرمه‌ای تیره داره که یکم هم براقه. بریم سراغ خود هندزفری رو وقتی برمی‌دارید، اولین چیزی که جلب توجه میکنه وزنشه. خیلی سبکه. با اینکه این هوکو داره، انقدر این پلاستیک در اصل سبک و باحالیه که وزن هندزفری رو اصلا بالا نبرده و اینجا این نکته مثبته، به خاطر اینکه هندزفری اگه سنگین باشه حتما اذیت کننده میشه. میتونم با پاور بیتس پرو بررسی و مقایسه بکنم که اون خیلی وزنش بیشتره، به خاطر اینکه اون هوک پلاستیکیش خیلی پلاستیک سنگینی توش استفاده شده. هوکش هم زاویه چرخشی داره که به این سمت باز میشه، هم انعطاف پذیره که کامل بتونید پشت گوشتون بذارید و راحت باشید. طراحی باحال و جالبی داره و طراحیش خوشگله. خطای قرمزی توش به کار رفته، دکمه داره، لمسی نیست و برای کار کردن باش باید دکمه ها رو استفاده بکنید. خیلی بزرگ نیست، خیلی هم کوچیک نیست، یه سایز متوسطی داره. هندزفری وقتی روی گوشتون میذارید و این هوک رو پشت گوشتون میندازید، همون اول بسم الله میفهمید دیگه درگیریه که با بقیه هندزفری‌ها دارید که این فیت قرار گرفت نگرفت و کلا اینجا ندارید. خیالت راحته و میتونی که به ورزش یا تحرکی که داری انجام میدی فکر کن. خیلی از ورزش‌ها ممکنه که تو محیط بیرون انجام بشن، علاوه بر اینکه خود ورزشکارم عرق میکنه، پس نیازه که هندزفری ضد رطوبت یا ضد تعرق باشه. IPX7 استاندارد بالایی که این هندزفری داره و میتونم بگم از این نظر خیلی قدم مثبتی انکر برداشته که یه استاندارد خیلی زیاد گذاشته براش و خیال ورزشکار یا اون کسی که داره استفاده میکنه کاملا میتونه راحت باشه. اما در رابطه با پلی تایمش باید بگم که مجموعاً 32 ساعت میتونید ازش استفاده کنید با صدای تقریبا متوسط که هندزفری‌ها تقریبا 8 ساعت جواب میدن. 3 تا 4 بارم کیس میتونه دوباره هندزفری‌ها رو شارژ کنه. دیگه ویژگی‌ها بسته ببینیم که چه صدایی قراره بشنویم وقتی که این هندزفری رو گوشمونه. از نظر کیفیت صدا، کیفیت مناسب خوبی داره. تفکیک صدا به اندازه است. صدا ولومش متوسطه. به نظر من حتی جا داشت که کمی بیشتر از این باشه، مخصوصا به خاطر اینکه ممکنه یه ورزشکار جایی که داره ورزش میکنه خیلی شلوغ پلوغ باشه یا به خاطر تحرک بدنی خودش نیاز به صدای بیشتر داشته باشه. در کل احساس میکنم جا داشت ولومش 10% از اینم بیشتر باشه. بیس صدای بیس نرم و مناسبه، اما جالبه که انکر میگه اومده بیس قوی تری، یعنی دوبل بیس های معمولی رو روی این مدل هندزفری گذاشته، در حالی که این خیلی به نظر من شنیده نمیشه و اتفاقا اگه طرفدار بکوب بودن بیس باشید شاید بگید که این بیس کمه، کاش که کم قوی تر بود، کاش که کم انرژیک تر بود و به نظر من اون اتفاقی که انکر میگه در عمل روی صداش نیفته. این به معنی این نیست که بیسش بده، بیس خیلی مناسب و خوبی داره، ولی خب بکوب نیست. اپلیکیشن ساوندکور اپلیکیشنی که خیلی پیشرفت کرده و چیزای باحالی توش هست. اول از همه تو بخش اکولایزر ما یه سری اکولایزر دیفالت داریم که بین اینا میتونید انتخاب بکنید. تقریبا 20-22 تا اکولایزر دیفالت داریم. بعد میتونید اکولایزر کاستوم خودتون هم شخصی سازی بکنید و تنظیم بکنید و همینطور میتونید حتی نوع کارکرد دکمه ها رو تنظیم بکنید اونطوری که خودتون دوست دارید. مثلا دوبار بزنید چیکار بکنه و اگه چند ثانیه نگه دارید چیکار کنید. اینجا میتونید همه رو انتخاب بکنید. این پایین یه قسمتی داره که بین نورمال، نویز کانسلیشن و ترانسپرنسی مود قراره که تغییر حالت اتفاق بیفته، اما
هیچ اتفاقی نمیفته. حالا هیچو خیلی اغراق‌آمیز گفتم، تقریبا میتونم بگم که عملکرد نویز کنسلینگ خیلی بده و وقتی که روشنش میکنی صداهای اطراف رو نمیتونه حذف بکنه و تقریبا 80% همون صدایی که تو حالت نرمال میشنوید و شما دوباره میشنوید. مود ترانسپرنسی هم برای اینه که صداهای بیرون رو شما از طریق هندزفری بشنوید، یعنی میکروفونا ضبط بکنن و برای شما پخش بشه که اینجا هم عملکرد خیلی ضعیفه و تغییر حالت تو این ستاپ به قدری بد بود که ترجیح میدم دیگه راجع به اینا صحبت نکنیم، بریم تو قسمت بعدی اپلیکیشن. یه قسمتی داشته به اسم بریس برای تنفس کشیدن، نفس عمیق کشیدن که خودش میگه مثلا برای ابتدای ورزش و انتهای ورزش کمک میکنه به ریلکس شدن بدن شما. چند تا حالت مختلفه و یه حالت گرافیکی با یه موزیک بک‌گراند که شما میتونید ثانیه‌های مختلفی رو انتخاب بکنید برای تنفستون، نگه داشتن و بازدم و این کمک میکنه و خیلی چیز قابلیت خاصی روی هندزفری نیست، در اصل یه ویژگی توی اپلیکیشن. عملکرد میکروفوناشو میخوام از اینجا به بعد با تست صدایی که داره ضبط میشه خودتون تشخیص بدید، چون از اینجا به بعد صدای من از طریق میکروفون خودم ضبط نمیشه و داره از طریق میکروفونای هندزفری ضبط میشه. هر دو گوش هندزفری روی گوشم هست و ببینیم که این 6 تا میکروفون چطوری میتونن صدای منو واسه طرف مقابل ببرن. توی ورزش کردن نفس زدن ممکنه زیاد بشه، صدای باد ممکنه زیاد بشه. در مورد صدای باد یه ویژگی تو اپلیکیشن هست، وین نویز ریداکشن، که میتونه صدا یا اون صدای اضافی باد رو حذف بکنه تو مکالمه که حتما به درد میخوره، مخصوصا اگه بیرون تو محیط‌های باز دارید ورزش میکنید. رسیدیم به جنبندی هیلاتلی، جایی که یه بار دیگه بخوایم بررسی کنیم میبینیم که از نظر ظاهری هندزفری باحالیه، حتی برنده جایزه ردات 2023 هم شده که تو بخش طراحی به هندزفری داده میشه. اما از نظر فیزیکی این قابلیتی که پشت گوش میفته خیلی کمک کننده است به ورزشکارا و از این بابت یه پوینت خیلی مثبتی داره. ولی تو بخش صدا به خاطر اینکه یکم سخت توضیح دادن با یه نمره بذارید جمع کنم. من نمره 7 رو به صداش میدم که اون 3 نمره که کم شد به خاطر یه مقداری ولوم، یه مقداری بیس و یه کوچولو پر بودن صدا و شاید کیفیت باشه. یه پیشنهاد هیلاتلی هم دارم، اگه کارتون ورزش کردن نیست میتونید با همین قیمت هندزفری بگیرید که به لحاظ صدا بیشتر راضیتون کنه. اما همیشه یادتون باشه مهمترین نکته یه هندزفری بلوتوث اینه که رو گوشتون خوب قرار بگیره. پس اگه برای ورزش میخواید یا اگه هندزفریاتون رو گم میکنید یا از قرار گرفتن هندزفری رو گوشتون راضی نیستید، همیشه اول اینو تست بکنید تا مطمئن بشید که فیت رو گوشتون قرار میگیره و از این بابت خیالتون راحته، چون هر چقدر صدا عالی باشه وقتی هندزفری قرارش از گوش شما بیفته به هیچ دردی نمیخوره. دمتون گرم که ویدیو رو تا اینجا دیدید و ما رو حمایت میکنید. لایک شما کلی به ما انرژی میده. راستی یه سوال ازتون دارم، اونایی که ورزش میکنن حالا تو باشگاه یا بیرون باشگاه، شما هدفون بیشتر ترجیح میدید یا هندزفری مثل این؟ حتما برای ما کامنت بذارید، هدفون یا هندزفری.